خب با درود خدمت همه شما عزیزان. در این ویدیو قصد دارم که روش اجرای LLM ها رو به صورت لوکال و روی در واقع رایانه خودمون توضیح بدم. یکی از ابزارهای خیلی خوبی که برای این کار طراحی شده ابزار LM استودیو هست که میتونید از سایت خودش با آدرس lmstudio.ai دانلودش بکنید. برای پلتفرم‌های مختلف می‌بینید که نسخه‌های مربوطه رو داره. نصبش هم بسیار ساده هست و با 2 تا نکست حل میشه. خب بعد از اینکه نصبش کردید و اجرا کردید توی صفحه هوم یه سری مدل‌های پاپولار رو در واقع اینجا داریم می‌بینیم. سمت چپ منوبارمون هست که توی منوبار هوم عرض کردم مدل‌های پاپولاری که وجود داره دارید می‌بینید. اسمش، یه دیسکریپشنی، نمیدونم حجم فایلش برای دانلود و ویژگی‌های دیگه‌ای که حالا به چه شکلی کوانتایز شده و غیره. میتونید همینجا مستقیما اگر مدل مد نظرتون هست روی دانلود کلیک بکنید و دانلود بکنید، یا اینکه به بخش سرچ برید و مدل مد نظرتون رو سرچ بکنید و از هاب هاگینگ فیس در واقع موارد رو براتون میاره و این طرف میتونید مدلتون رو شروع کنید دانلود کردن. مدل هایی که دانلود میکنید رو میتونید توی بخش مای مدلز مشاهده بکنید. قبل از اینکه دانلود بکنید مدلی رو، بد نیست که اگر میخواید مدلاتون توی فولدر خاصی ذخیره بشن، اینجا توی لوکال مدل فولدر اون فولدر مد نظرتون رو انتخاب بکنید. خب اینجا میبینید من 3 تا لارج لنگویج مدل در واقع دانلود کردم و به صورت لوکال دارم و یه دونه هم مدل امبدینگ. خب بعد از اینکه مدلتون رو دانلود کردین، یکی از منوهای پرکاربرد دیگه‌اش منوی AI چت هست که توی این منو وقتی وارد بشید میتونید شروع بکنید با مدلاتون در واقع اینتراکتیو داشتن. سمت راست کانفیگ‌های مختلف مدلتون رو میتونید تنظیم بکنید و خب کانفیگ‌های پریست یا پیش‌فرض هم وجود دارن که میتونید هر کدوم رو بیاید و انتخاب بکنید. برای اینکه شروع بکنیم مدل رو و کار با مدل رو، از این قسمت میتونیم یکی از اون مدلایی که دانلود کردیم رو انتخاب بکنیم، صبر میکنیم تا مدل در واقع لود بشه. اینکه مدل با سیستم شما سازگار هست یا نیست بسته به کانفیگ شما، شرایط اون مدل و غیره داره. و همونطور که عرض کردم اینجا میتونید پارامترهای مختلف مدل رو مثلا تغییر بدید، تنظیمات جی پی یو تون رو و فرمت پرامپتتون رو و خیلی تنظیمات دیگه ای که فکر کنم خودتون با یه چرخ زدن داخلش بتونید به راحتی بفهمید که چیکار باید کرد. خب من در این سمت میتونم چت جدید ایجاد بکنم و به صورت پیش‌فرضم که خب یه چت هست تغییر نامش بدم، حذفش بکنم و یا چت جدید ایجاد بکنم و اینجا هم میتونم شروع بکنم با مدل انتخابیم چت کردن و میبینید که مدل پاسخ من رو در واقع میده. خب یکی دیگه از بخش‌های خیلی پرکاربرد این ابزار LM Studio اینه که به شما اجازه میده بیاید و مدلتون رو هاست بکنید به صورت API، در واقع سرور کامپیوتر خودتون رو به صورت API بخواید ازش استفاده بکنید، یه سرور لوکال ران بکنید و با API وصلید به اون و ازش استفاده بکنید. خب توی قسمت لوکال سرور میریم برای این کار. ابتدا مدل رو انتخاب میکنید، کانفیگایی که اگر دارید رو تنظیم میکنید. توی این بخش پورت مد نظرتون رو که قرار هست حالا اون مدل روی اون پورت هاست بشه و به درخواستای API ها جواب بده رو اینجا تنظیم میکنید و نهایتاً بعد از تنظیمات روی استارت سرور کلیک میکنید. الان سرور من ران شده و اینجا داره به من میگه که میتونید با مثلا دستور گت به این آدرس برید و ویژگی‌های مدل را ببینید.
بله، همونطور که مشاهده می‌کنید من الان وصل شدم به API و این مدل llama 3 رو در واقع اینجا دارمش. حالا علاوه بر گت میتونید با HTML متدهای دیگه‌ای مثل پست هم کار بکنید. اینجا هم سمپل هایی رو برای نمونه قرار داده. بعد توضیحات کامل داکیومنتش رو میتونید توی خود سایت مطالعه بکنید. من فقط به عنوان یه نمونه دیگه این نمونه کدی که در واقع حالا برای چت کردن با API هست کپی میکنم و توی نوتبوکی که اینجا آماده دارم کد را پیست میکنم و کافیست که ران بکنم کد رو. دقت بکنید که اگر خطایی بهتون داد که OpenAI رو در واقع ماژول OpenAI رو میشناسه با دستور پیپ در واقع OpenAI رو نصبش بکنید به این شکل اینستال OpenAI. خب من قبلا این رو نصب کردم. خب میبینید که خروجی رو داره به من میده و اگر بخوام دقیقا متن خروجی رو داشته باشم همونطور که میبینید خروجی به یک شیء چت کامپلیشن مسیج هست که دارای یک پراپرتی کانتنت هست. اگر من کانتنت رو چاپ بکنم خروجی رو از طریق API خواهم داشت. به این شکل میتونید در واقع از هر محیطی به این سرورتون الان وصلین و درخواستایی که دارید رو بفرستید و نتایجش رو ببینید. من راجع به در واقع پرامپت نویسی و داکیومنت اینها صحبت نمی کنم. همونطور که گفتم توی خود سایت میتونیم اینها رو مطالعه بکنید. موفق و پیروز باشید.